سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. بدن برای انجام فعالیت‌های خودش نیاز به کلسترول داره که توسط کبد یا مواد غذایی تامین میشه. می‌خوایم در رابطه با موضوع کلسترول بالا و اینکه کلسترول بالا نشانه چیست، اگه میزان کلسترول از حد معین بالاتر بره تبدیل به کلسترول بالا خواهد شد. میزان کلسترول خون، کلسترول بالا یا هیپوکلسترولمی در کودکان و بزرگسالان متفاوته و با آزمایش خون سنجیده میشه. اگه کلسترول در بدن با پروتئین ترکیب بشه ترکیب لیپوپروتئین میشه که یکی از انواع آن با LDL نشون داده میشه و به کلسترول بد معروفه. نوع دیگر لیپوپروتئین در خون HDL نامیده میشه که به کلسترول خوب معروفه. اگه کلسترول بالا باشه نیاز به درمان داره، در غیر این صورت عواقب جبران ناپذیری در انتظار خواهد بود. در ادامه به شما مواردی رو به عنوان و میتونن در درمان کلسترول بالا تاثیر بذارند معرفی میکنیم. کلسترول بالا همیشه علائم خاصی نداره و زمانی که در شریان‌ها پلاک تشکیل شده باشه آشکار میشن و یا ممکنه با وقوع حمله قلبی یا سکته مغزی فرد متوجه اون بشه. در صورتی که یک یا چند مورد از شرایط زیر را دارا باشید احتمالاً ابتلا به کلسترول بالا هستید. چاقی یا اضافه وزن، رژیم غذایی ناسالم، مرتب ورزش نکردن، مصرف دخانیات، سابقه خانوادگی، داشتن مرض دیابت یا مرض قند، بیماری کلیوی، کمکاری تیروئید و این بیماری معمولا در مردان بالای 45 سال و زنان بالای 55 سال هم مشخص میشه. از این رو اهمیت داره که چکاپ منظم انجام بدید تا از وجود کلسترول بالا مطلع بشید. اما اگه کلسترول بالا جدی گرفته نشه یا به موقع تشخیص نشه احتمال بروز بیماری‌های دیگه افزایش پیدا میکنه. کلسترول بالا میتونه بر بدن عوارض نامطلوبی بذاره و بیماری‌های زیر رو به وجود بیاره. اول کلسترول بالا و بیماری عروق کرونل در قلبه. اصلی ترین آرزوی کلسترول بالا بیماری قلبه که از تجمع کلسترول در دیواره عروق تشکیل میشه و باعث سخت شدن یا تصلب شرائین یا همون گرفتگی عروق میشه. در نتیجه جریان خون در به سمت قلب کاهش یافته و منجر به آنژین صدری که معمولاً به درد قفسه سینه معروفه یا حمله قلبی میشه. بیماری دیگه کلسترول بالا و سکته مغزیه. گرفتگی عروق باعث تنگ شدن عروق منتهی به مغز و مسدود شدن اون میشه. اگه رگ حامل خون به مغز کاملا مسدود بشه ممکنه منجر به سکته مغزی بشه. همینطور کلسترول بالا موجب دیابت میشه. دیابت میتونه سطح تعادل بین کلسترول HDL و LDL رو به هم بزنه. گلوکوز که نوعی قنده به لیپوپروتئین متصل میشه و باعث میشه قند و چربی به مدت طولانی تری در خون باقی بمونند که به تشکیل پلاکت کمک میکنه. افراد مبتلا به دیابت به ویژه دیابت نوع 2 میتونن سطح HDL پایینتری و تریگلیسیرید بالا داشته باشند که هر دوی اینها خطر بیماری قلبی و شریانی رو افزایش میده. بیماری بعدی کلسترول و فشار خونه. فشار خون بالا میتونه ناشی از کلسترول بالا هم باشه. هنگامی که عروق توسط پلاکت ها مسدود بشه و قلب برای پمپاژ خون تحت فشار قرار بگیره فشار خون به طور غیر معمول بالا میره. بیماری دیگه مربوط به کلسترول درد پاشنه پا می باشه. هنگامی که کلسترول بالا باشه فرد در کف و پاشنه پا احساس نرمی کرده و لنگان راه می رود. سطح LDL بالا درد آشیل که بزرگترین تاندول بدن هست رو افزایش میده که منجر به تاندونیت آسیل شده که فرد احساس درد و تورم در پاشنه پا میکنه. داروهایی که برای کلسترول بالا استفاده میشه لزوما خاصیت درمان بیماری رو ندارند بلکه کمک میکنه تا کلسترول بالا مدیریت بشن. داروهایی که برای درمان و کاهش علائم کلسترول بالا استفاده میشه عبارتند از استاتین، مهار کننده های PCSK9، مهار کننده انتخابی جذب کلسترول به نام کلسترامین، داروهای تزریقی اولوکوماب، زرین ها
فیبرات ها که مشتقات فیبریت اسید هستند، نیاسین که نیکوتینیک اسیدند و اتیل استرهای اسید چلب امگا 3 هستند. اما درمان‌های خانگی کلسترول بالا چیه؟ برای درمان خانگی کلسترول بالا اول از هر چیز باید اراده داشته باشید تا به صورت مستمر پیگیر باشید تا بتوانید میزان کلسترول بالا رو مدیریت کنید و به سطح پایین برسونید. مواردی که در زیر پیشنهاد میشه تأثیر بسیار زیادی در کاهش کلسترول بالا دارند و گاهی به عنوان قاطر کلسترول بالا شناخته میشند، اما به معنای جایگزین درمان پزشکی نیستند، بلکه به صورت مکمل باید از آنها استفاده بشند. اولیش عدم مصرف دخانیات هست، دومی کم کردن وزن، سوم ورزش کردن در طول هفته، چهارم مصرف غذاهای و کم چرب، پنجم عدم مصرف روغن با چربی‌های اشباع شده، هفتم عدم مصرف پوست طیور. هرچند که روش قطعی برای درمان کلسترول بالا وجود نداره، اما مواردی که در ادامه معرفی میشه هم به طور شگفت‌انگیزی در کاهش کلسترول بالا نقش دارند و گاهی به عنوان قاتل کلسترول بالا معرفی میشن. اولیش سرکه سیب هست، دو چای سبز، سوم سیر، چهارم ماهی بخارپز شده مثل قزلالا، شاهی ماهی، ساردین، پنجم دانه کتان، ششم جو دوسر، هفتم لوبیا شامل لوبیا قرمز، چشم بلبلی سبز، هشتم آووکادو و نهم سیب که البته باید با پوست مصرف بشه. اما چه گروه از مواد غذایی برای کلسترول بالا مضر هستند؟ اولین گروه چربی‌های ترانس و اشباع شده است، مثل کیک، کلوچه شیرینی، کره، بیسکویت خامه، دونات، پیتزا، فست فود هستند. گروه دوم نمک هست، مثل نان، فست فود، غذاهای آماده، کنسرو شده و سس‌های مختلف. و سومین گروه شکر هست، مثل چای شیرین، آب نبات، کیک، کلوچه، بستنی، نوشابه‌های گازدار، آب میوه‌های صنعتی. اما به طور کلی توصیه میشه برچسب مربوط به اطلاعات مواد غذایی رو که اغلب در پشت جنس درج شده است و مطالعه کنید، چرا که میزان چربی، نمک و شکر به کار رفته مشخص شده و بر اساس آن میتونید نسبت به خرید یا مصرف اونها تصمیم بگیرید. همینطور میتونید از درمانهای خانگی زیر هم استفاده کنید. مصرف دانه‌های گیشنیز هستش، همینطور مصرف پیاز که ترکیب یک قاشق آب پیاز با عسل و نوشیدن اون به طور روزانه یک درمان مفید و کارساز برای کلسترول بالاست. همچنین استفاده از گیاه زارزالک. برگ‌های گیاه زارزالک خاصیت‌های زیادی دارند. یکی از خواص بی‌نظیر و درمانی اون متعادل نگه داشتن کلسترول خونه. ضمن درمان فشار خون بالا میتونه از بیماری‌های قلبی هم جلوگیری کنه. مورد بعدی سرکه سیب هست که همونطور که گفته شد سیب جزء درمان‌های خانگی بسیار مفیده که میتونه بسیاری از بیماری‌ها رو درمان بکنه و کلسترول بالا یکی از این بیماری‌ها است. مورد بعدی دارچین و جو هستش که یکی از درمان‌های خانگی هستش که میتونید مقداری جو دوسر رو با دارچین و آب ترکیب بکنید و روزی 1 لیوان اون رو بنوشید. همینطور استفاده از آرتیشیو هستش، میتونید 2 عدد آرتیشیو رو با 8 لیوان آب بجوشونید و در روز به اندازه 1 لیتر از اون میل بکنید. مورد بعدی روغن زیتونه که مصرف روغن زیتون گیاهی میتونه سطح کلسترول بدن رو پایین بیاره. این در صورتی است که نباید روغن زیتون رو در حرارت بالا قرار بدید. همینطور مصرف آب هویج هست. آب هویج رو بگیرید و اسفناج خرد شده رو به اون اضافه کنید و بعد از خوردن غذا بنوشید تا درمان مناسب برای کاهش کلسترول بالا باشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. مسلماً به کارگیری این راهکارهای خانگی و درمانهایی که در اینجا توصیه شد به طور طبیعی میتونه تأثیر بذاره بر روی فشار خون و درمان کلسترول.
امیدواریم که مطالب زیادی از این ویدیو آموخته باشید. لطفاً عضو کانال بشید و همینطور از دیگر امیدواریم که همیشه شاد و سلامت